امشب در 24 تاکید تازه ترامپ بر دستیابی به یک توافق صلح هسته‌ای قابل تایید با تهران. رئیس جمهوری آمریکا گفته گزارش‌ها درباره تبدیل کردن ایران به تلی از خاکستر اغراق‌آمیزه. اینا خیال میکنن همه چیز ما به نفت وابسته است، جلو نفت ما رو میخوان بگیرن. واکنش تهران به بازگشت سیاست فشار حداکثری ترامپ. پزشکیان گفته جمهوری اسلامی راه‌های زیادی برای مقابله با تحریم‌های واشنگتن داره. و مخالفت شدید کشورهای عربی و اروپایی با مالکیت آمریکا بر نوار غزه. عربستان سعودی گفته با هر تلاشی برای جابجایی فلسطینی‌ها از سرزمینشون مخالفه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا ساعتی پیش گفت ترجیح میده توافق صلح هسته‌ای معتبری با تهران امضا کنه که به ایران اجازه بده بدون دستیابی به سلاح هسته‌ای به طور صلح‌آمیز رشد کنه و شکوفا بشه. دونالد ترامپ گفته باید فوراً برای توافق کار کرد و وقتی که امضا و کامل شد جشن بزرگی در خاورمیانه برگزار کرد. ترامپ همینطور گزارش‌ها درباره همکاری آمریکا و اسرائیل برای نابودی ایران رو اغراق‌آمیز خونده و گفته این ادعاها به شدت بزرگنمایی شدند. در همین حال در متن دستور ترامپ برای اعمال فشار حداکثری بر ایران، جمهوری اسلامی به نقض تعهدات هسته‌ای در قالب پیمان عدم اشاعه متهم شده. تهران همینطور مسئول حملات 7 اکتبر 2023 علیه اسرائیل و اقدامات حوثی‌ها علیه کشتی‌های تجاری معرفی شده. همینطور این سند خواستار بازبینی یا لغو مجوزهای کلی اقتصادی ایران از جمله معافیت‌های مربوط به بندر چابهار شده. هدف اصلی این اقدامات رسوندن صادرات نفتی ایران به صفر، به ویژه در صادرات به چین و جلوگیری از سوء استفاده ایران از سیستم مالی عراق برای دور زدن تحریم است. خبرنگارمون سمیرا قرایی از وزارت خارجه و آرش علایی از کنگره به ما پیوستند. سمیرا با تو شروع میکنم. دیروز مطمئن نبودیم که آیا متن این یادداشت منتشر خواهد شد یا نه. الان که منتشر شده به نظر میرسه که اگر اجرای بشه فشارهای واقعا سنگینی میتونه روی تهران بیاره. دقیقاً همینطوره. به خاطر اینکه آنچه که آقای ترامپ امضا کرد یک فرمان اجرایی نبود و یک یادداشت ریاست جمهوری بود، ما فکر می‌کردیم شاید این متن رو به کل منتشر نکنن چون لازم نیست که یادداشت ریاست جمهوری از اساس منتشر بشه. اما یادداشت آمد. در متن هم در زبانش هم در محتواش متن سفت و سختی هست، متنی هست که سختگیرانه است علیه جمهوری اسلامی. خود آقای ترامپ هم در جریان اون مراسمی که داشت امضا می‌کرد به این نکته اشاره کرد که برای جمهوری اسلامی آنچه که او داره امضا میکنه بسیار سفت و سخت خواهد بود و به جمهوری اسلامی فشار زیادی رو وارد خواهد کرد. اما اجازه بده فرد یک نگاه کلی اگر بیاندازیم به مفاد این یادداشت، نکته بسیار مهمش این هست که جمهوری اسلامی رو متهم کردند به نقض تعهدات خودش به موجب NPT. نکته بسیار مهمی هست چون بیشتر صحبت از این بود که رفتاری که جمهوری اسلامی در حوزه هسته‌ای داره انجام میده مغایر هست با آنچه که به موجب پیمان عدم اشاعه قول داده که این کار رو نکنه. به شکل رسمی به این شکل تهران رو متهم نکرده بودن. این متن این اتهام رو وارد کرده. نکته دیگه 7 اکتبر هست. بحث حوثی‌ها رو ما قبلتر از آقای بایدن هم شنیده بودیم که جمهوری اسلامی رو ملامت می‌کردن در حملاتی که حوثی‌ها به کشتی‌های تجاری می‌کردند. اما 7 اکتبر خیلی دولت بایدن محافظه‌کارانه راجع به این صحبت می‌کرد. میگفتن ما ادله‌ای ندیدیم که جمهوری اسلامی دست داشته باشه در 7 اکتبر. در این متن آقای ترامپ مشخصاً مسئولیتی رو متوجه جمهوری اسلامی کردند به خاطر داستان 7 اکتبر. باز بحث دیگری که مطرح بحث مجوزهای کلی هست که وزارت خزانه‌داری در طی این سالها داده به جمهوری اسلامی تا بتونه تجارتی رو انجام بده، نه تجارت به اون معنای بزرگش بلکه تجارت در حدی که بتونه اقلام بشردوستانه وارد بکنه، مثل دارو، مثل غذا، اینجور اقلام رو بتونه وارد بکنه. چندین مجوز کلی داریم. از جمله یکیش مجوز کلی H بود که به خاطر برجام داده بودند که اون رو آقای ترامپ با بیرون آمدنش از برجام اون لغو شد. بایدن هم بر نگردوند. اما مجوزهای دیگه مثل D2 که به VPN ها مربوط میشد در دوران بایدن به روز رسانی شد. اینها وجود داره. اون کانالی که از سوئیس جمهوری اسلامی از اون کانال مالی میتونه غذا و دارو دریافت کنه، اینها وجود دارند. الان
ایران در این متن میگه اینها همه باید بازبینی بشه یا متوقف بشه یا تغییر ایجاد بکنه. ما خیلی هنوز جزئیات اینها رو نمیدونیم، همونطور که راجع به نفت نمیدونیم که گفتند میخوایم صادرات نفت جمهوری اسلامی رو به صفر برسونیم. این باز جزئیاتش روشن نیست. در یک کلیاتی از این مسائل در این متن مطرح شده، اما متن سفت و سختی از زبان سفت و سختی داره. اقداماتی که درش بهش اشاره شده اگر که اجرایی بشه برای جمهوری اسلامی هزینه‌های بسیار کلانی خواهد داشت. همچنین راجع به فعالیت‌های نرم جمهوری اسلامی در اینجا مشخصا ایالات متحده فعالیت‌هایی که تشویق میکنه مردم رو به یهودی ستیزی، آنچه که در یک سال گذشته دیدیم، اینها همه آمده که باید باهاشون برخورد بشه. آرش، دیروز روز پر ازدحام و شلوغی در کاخ سفید بود. امروز در کنگره چه واکنش‌هایی داشتن؟ فعلا که از وقتی آقای ترامپ اومده هر روز پر ازدحام و شلوغ است. حتی در همین کنگره واقعا جای سوزن انداختن نیست. وقتی شما می‌بینید کنفرانس‌های خبری که برگزار می‌شود و کمیته‌هایی که دارن مثل ساعت یکی پس از دیگری کار می‌کنن. در طول 24 ساعت گذشته، مخصوصا پس از این کنفرانس خبری آقای ترامپ و صحبت‌هایی که در مورد غزه داشت، خب واضحا اینجا دموکرات‌ها که به شدت شاکی هستن و سعی می‌کنن بگن این یک طرحی است که بهش ترامپ فکر نکرده است و مشخص نیست بعدش چی می‌شود. جمهوری خواهان به نظر می‌آید که همه دور و بر رئیس جمهوری آمریکا در حال جمع شدن هستند. غیر از مصاحبه‌ای که دیروز من با 4 سناتور جمهوری خواه انجام دادم و در بخش‌های از اون راجع به برنامه اتمی پرسیدم، دو رویکرد وجود داشت. یک رویکردی هستن افرادی مثل آقای سناتور تابرویل، میانه روتر هستن ولی به آقای ترامپ نزدیکن، خواهان جنگ هم نیستن. اونها میگویند که داشتن بمب هسته‌ای برای خود جمهوری اسلامی بدتر است. اینا میگن ما طرفدار جمهوری اسلامی نیستیم، نمیخوایم بمب اتم داشته باشن، ولی داشتن بمب اتم یا توانایی ساختن بمب اتم، اونجوری که سناتور تابرویل دیروز به ما گفت، تبدیل میکند جمهوری اسلامی رو به هدف و گفت اینا باید فکر کنن ببینن آیا به نفعشون هست، دلشون میخوان تبدیل به هدف بشون یا خیر. در طول چند ساعت گذشته هم چند تا از قانونگذاران دیگر رو دیدیم، مثل سناتور لینزی گرام، فردی که مدت‌ها سناتوری که در مقابل جمهوری اسلامی بسیار پر سر و صداست، مخالف ملاهاست در ایران و ایشون یک پست توییتری گذاشته است. توییتر سابق اکس کنونی میگوید از این یادداشتی که آقای ترامپ امضا کرده است برای تحریم‌های فشار حداکثری استقبال می‌کند و در این حال میگوید مذاکره کردن با جمهوری اسلامی فایده ای ندارد. این آقای لینزی گرام میگوید جمهوری اسلامی یک رژیمی است، دروغ میگوید پشت سر هم سعی می‌کند که جامعه جهانی رو فریب بدهد و بنابراین از نظر سناتور گرام یا دیروز سناتور مارک وی مولن که مستقیم با بنده صحبت کرد، اینها میگویند مذاکره کردن با جمهوری اسلامی وقت تلف کردن است. باید رفت سراغ کیف پول جمهوری اسلامی، یک کاری کرد که پول نداشته باشن که بتونن بمب اتم بسازن. اینها میگویند راه سد کردن برنامه اتمی جمهوری اسلامی، برنامه اتمی مخفیش، این نیست که یک قرارداد یک جایی امضا بشود و اینا حالا متوقف بکنن. این اگر هم قرار باشه اینجوری باشه، اگر هم قرار باشه جلوی برنامه غیر قانونی و زیرزمینی جمهوری اسلامی گرفته بشه، هزار یک راه دیگر است. دانشمندانشون رو میتونن یکی یکی از در واقع بکشند، به قتل برسونن، برنامه اتمیشون رو میتونن خراب کنن، قطعات اشتباه بهشون بفروشن، نرم افزارهای خراب بهشون بفروشن و کل برنامه رو مختل بکنن. و الان هم در بین جمهوری خواهان مشخص است مرحله بعدی برای این چه خواهد بود. آیا قرار است آقای ترامپ برود سراغ مذاکره یا همین تحریم‌های فشار حداکثری رو تا ته نگه خواهد داشت؟ ممنونم از تو آرش علایی در کنگره آمریکا و همینطور از سمیرا قرایی در وزارت خارجه. خبرگزاری رویترز به نقل از یک منبع اسرائیلی گفته روابط بنیامین نتانیاهو و دونالد ترامپ در بهترین وضعیتش قرار داره و هرگز تا این اندازه نزدیک و مثبت نبوده. این منبع دیدار نتانیاهو از کاخ سفید رو بسیار موفق و فراتر از تمام انتظارات اسرائیل توصیف کرده و گفته ترامپ راه حل‌های مبتکرانه‌ای برای مشکلاتی که دولت اسرائیل از زمان تأسیس با اون مواجه بوده ارائه کرده. در همین مورد رئیس جمهوری اسرائیل هم با اشاره به دیدار نتانیاهو و ترامپ بر ضرورت مقابله با ایران و فعالیت‌های مخرب اون در منطقه از طریق نیروهای نیابتیش تاکید کرد.
این دیدار از جهت تقویت جایگاه اسرائیل در منطقه بسیار حائز اهمیت بود. امیدوارم کشورهای عربی بیشتری به حلقه صلح با اسرائیل بپیوندند و شاهد یک تغییر تاریخی در منطقه باشیم. البته این مسئله باید با مقابله قاطع با ایران و برنامه‌های خطرناک و فعالیت‌های مخرب آن از طریق نیروهای نیابتی‌اش در سراسر منطقه همراه شود. مقابله با فعالیت‌هایی که ایران علیه اسرائیل و یهودیان در سراسر جهان انجام می‌دهد. چاک فرایلیک، معاون پیشین مشاور امنیت ملی اسرائیل از تل‌آویو با ما. آقای فرایلیک، ممنونم که دعوت ما رو پذیرفتید. میدونم که بعضی از صحبت‌هایی که آقای ترامپ با آقای نتانیاهو کرده نه تنها برای او بلکه حتی برای افرادی که از آقای نتانیاهو هم دست راستی تر هستند در داخل دولت، به خصوص در مورد غزه، خیلی خوشایند میاد. اما یک نکته‌ای که برای خیلی ها سوال برانگیز هست، مذاکرات احتمالی بین تهران و واشنگتن. چقدر فکر میکنید که این باعث نگرانی اسرائیل میتونه بشه اگر ایران و آمریکا به یک توافق برسن؟ فکر میکنم نگران کننده نباشه چنین توافقی برای اسرائیل، چون همه خواستار یک راه حل دیپلماتیک هستند و خب پرزیدنت ترامپ راه‌های مختلفی رو میخواد امتحان کنه، اولویت‌های مختلفی داره و البته تهران یکی از مسائل مهم هست و حالا سیاست کمپین فشار حداکثری رو اعلام کرده و اگر بتونه که از طریق کمپین فشار حداکثری به هدفش برسه، خب اسرائیل هم راضی خواهد بود. ولی خب باید ببینیم که بعد اگر هم توافقی بین آمریکا و ایران باشه، ماهیتش چی هست، محتواش چی هست و خب در این صورت میتونن که از حمله نظامی اسرائیلی ها اجتناب کنن. آقای ترامپ دیروز گفتش که فقط یک دغدغه داره و اون هم سلاح هسته‌ای نداشتن جمهوری اسلامیه. حرفی از گروه‌های نیابتیش نزد، حرفی از برنامه موشکیش نزد، حرفی از مداخلات دیگرش در منطقه و همینطور وضعیت حقوق بشر در ایران نزد. آیا به نظرتون برای اسرائیل فقط مهار برنامه هسته‌ای ایران کافی خواهد بود؟ خب قطعا مهمترین مسئله است برای اسرائیل، برای اینکه سلاح‌های هسته‌ای برای ایران میتونه یک تهدید به صورت بالقوه ماهیتی و موجودیتی باشه برای اسرائیل. طبیعتاً اسرائیل خواستار کاهش جدی برنامه موشکی ایران هم خواهد بود و البته نفوذ ایران در منطقه. و خب سوال اینجاست که اسرائیل به تنهایی مجبور خواهد شد که علیه ایران اقدام نظامی کنه یا خیر؟ اجازه بدید یکم از ایران دور بشیم، بریم به موضوعی که خیلی داغ‌تر بود و اون سرنوشت غزه و ساکنان اونجاست. به نظر میرسه که آقای ترامپ طرحی بلند پروازانه داره، هم برای خارج کردن دست کم بخش قابل توجهی از فلسطینیان ساکن اونجا و بعد برای به کنترل گرفتن اونجا زیر رهبری ایالات متحده آمریکا. ابعادش ولی مشخص نیست، جزئیاتش مشخص نیست. آیا قلمروی آمریکا خواهد بود؟ آیا قلمروی بین‌المللی خواهد بود؟ چقدر فکر میکنید که واقعا روی زمین این طرحی که آقای ترامپ فقط جزئیات اندکی از اون رو مطرح کرده میتونه عملی بشه؟ فکر میکنم در این مقطع شاید خیلی عملی نباشه، اما چیزی که من باور دارم اینه که پرزیدنت ترامپ یک اظهار نظر خیلی هوشمندانه کرده و اون اینه که در شرایط کنونی با این جمعیت، با این وضعیت در غزه، یک محل عملی و امکان پذیری نیست برای زندگی.
تقریبا هر 20 سال در اونجا دیدیم که جمعیتش 2 برابر شده. الان این 2 میلیون نفر 20 سال بعد خواهند شد 4 میلیون نفر و بعد دوباره 8 میلیون نفر. غزه با چنین نرخ رشدی در بهترین شرایط هم نمیتونه که روی پای خودش بایسته. بنابراین یا باید جمعیت غزه رو کم کنیم یا وسعت غزه رو بیشتر کنیم. بنابراین من فکر میکنم چیزی که دونالد ترامپ کاری که کرده اینه که همه رو وادار کرده که درباره این مشکل صحبت کنن و اینکه چطور میشه غزه رو به یک محل قابل سکونت تبدیل کرد. و البته امید ما بر اونه که یک جایی باشه که با صلح بتونن درش زندگی کنن. خب البته اینکه ایده هاش به جامعه عمل بهشون خواهد تونست بپوشونه هنوز باید منتظر بمونیم ببینیم. ولی خب الان داره به این قضیه فکر میشه و حالا بعضیا ممکنه بهش لقب امپریالیسم آمریکایی بدن یا بیجا شدن و بیجا کردن قهری و اجباری افراد رو بدن. من فکر نمی‌کنم که قصد ترامپ این باشه. بیشتر یک رویکرد داوطلبانه است برای ساکنان اینجا و من فکر می‌کنم که خیلی از ساکنان غزه خیلی خوش‌سند خواهند بود از اینکه این پیشنهادی بهشون بشه که بتونن برن به یک جای، یک آلترناتیوی که بتونن به خوبی در اون زندگی کنن. آقای ترامپ خیلی از کشورهای منطقه نام برده از جمله عربستان سعودی، ولی در همین کمتر از 24 ساعت گذشته سیگنال‌های مثبتی در مورد نقل و انتقال فلسطینی‌ها و سرنوشتی که آقای ترامپ برای غزه متصور هست نشنیدیم. چقدر فکر میکنید که در ادامه راه آقای ترامپ میتونه واقعا رو حمایت ریاض و ابوظبی و منامه و دیگر کشورهای منطقه حساب بکنه؟ All of the Arab countries came out strenuously against this, including the Saudis, the UAE. خب خیلی از کشورهای عرب قویاً با این قضیه ابراز مخالفت کردن، از جمله سعودی ها و اماراتی ها و خب این جای تعجبی هم نداره برای اینکه این یک تغییر دراماتیکی است که به یک باره پیشنهاد شده و خب تغییر میده وضعیت معادله بین اسرائیلی‌ها و فلسطینی‌ها رو که وضعیتی که بر دهه‌ها به همین شکل بوده. و خب موضوع بسیار حساسی است مسئله فلسطین و مسئله ساکنان غزه. بنابراین این پاسخ اولیه به نظر من یک پاسخ احساسی بوده تا اینجا. ولی حالا پرزیدنت ترامپ گفتش که یک سری توافق‌هایی داشته، یک سری صحبت‌هایی داشته با شماری از رهبران و حالا این بر آمریکاست که توضیح بده به رهبران منطقه فراتر از رویدادهای منطقه‌ای و اون وقت شاید بتونه که اونها رو قانع کنه، اونها رو مجاب کنه که این راه حل خوبی است. من این رو هم فکر می‌کنم که دونالد ترامپ for Israel to agree to a Palestinian state as a precondition for normalization and maybe to pressure some of the other Arab countries, especially بعضی از کشورهای عربی به خصوص کشورهایی که مایل باشن شاید بتونن که این پیشنهاد رو ارائه بدن که اون هم یک تعدادی از این ساکنان رو بپذیرن و خب در اون صورت شاید این وضعیت رو بتونه بیشتر به سمت ثبات ببره. ممنونم از شما. چاک فرلیک، معاون پیشین مشاور امنیت ملی اسرائیل از تل آویو. دونالد ترامپ دیروز به دولت آمریکا دستور داد سیاست فشار حداکثری بر جمهوری اسلامی را اعمال کنه. کاخ سفید با نشر متن کامل این دستورالعمل هدف اون رو جلوگیری از دستیابی ایران به سلاح هسته‌ای، مهار برنامه موشکی و مقابله با نفوذ مخرب منطقه تهران اعلام کرده. طبق این دستور تحریم‌های جدیدی علیه نهادها و افراد مرتبط با جمهوری اسلامی هم اعمال میشن و تلاش دیپلماتیک برای انزوا ایران در سطح بین‌المللی افزایش پیدا میکنه. در واکنش به سیاست‌های جدید کاخ سفید در قبال جمهوری اسلامی بعد از صدور دستور رئیس جمهوری آمریکا، مقامات تهران بار دیگه بر شکست این سیاست تاکید و اعلام کردند که ایران قصد دستیابی به سلاح هسته‌ای رو نداره. مسعود پزشکیان در واکنش به این دستور گفته آمریکا خیال کرده همه چیز ایران به نفت وابسته است، اما به گفته او تهران مسیرهای زیادی برای مقابله داره.
ما تحریم میکنیم. ما اگر همین داشته هامون رو مدیریت بکنیم مشکلات خودمون رو حل میکنیم. با همسایه هامون اگر درست برخورد بکنیم، درست معامله کنیم، درست ارتباط برقرار کنیم، مگه میشن یک کشوری که با 15-16 همسایه قدیمی که داشتیم، ارتباطاتی که داشتیم، به این سادگی تحریمش کرد؟ مگه اینا خیال میکنن همه چیز ما به نفت وابسته است، جلو نفت ما رو میخوام بگیرن. محسن سازگارا، فعال سیاسی از واشنگتن، و شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو با ما هستند. آقای خلدی، دیروز آقای ترامپ هم چماقش رو نشون داد و هم هویجش رو. شاید روی هویجش بیشتر تبلیغات کرد، حتی گفت که ایران ضعیف نشده، کشور قوی است، امیدوارن به یک توافق برسن، و حتی در مورد این دستورالعملی که امضا کرد گفتش امیدواره خیلی نیاز به استفاده ازش نباشه. الان که متنش منتشر شده، اما به نظر میرسه که واقعا اگر اجرایی بشه این فشارها خیلی میتونه کمرشکن باشه. چقدر فکر میکنید که واقعا تهران تاب و توان تحمل کردن چنین فشارهایی رو اگر اجرایی بشه خواهد داشت؟ جناب پرستار گرامی و خدمت جناب سازگارا و همه مخاطبان ایران اینترنشنال، عرض کنم به حضورتون که این پرسش خوبی هست، چون در همین حالت کجدار و مریضی که دولت آقای بایدن روش رو اون طرف کرد و اجازه داد که جمهوری اسلامی با استفاده از ناوگان ارواح یا اشباح، هر چی که اسمش رو بگذاریم، نفتش رو بفروشه به چین و به هر حال یک درآمد بخور و نمیری کسب بکنه، باز هم بیت رهبری و این عروسک خیمه شب بازی جدیدی که به عنوان رئیس جمهور سر کار گذاشتند، پزشکیان و دیگران نتونستن کمترین مینیمم حکمرانی رو که حتی از نظر نیروهای سرکوبشون قابل قبول باشه ارائه بدن. بنابراین پرسشی که وجود داره این هست، وقتی که آقای ترامپ سال 2019 اومدن و این تحریم ها رو اونجوری در واقع ارائه کردن، ما داشتیم که 4 تا نفتکش جمهوری اسلامی که در راه ونزوئلا بودن توقیف شدن به وسیله نیروی دریایی ایالات متحده. این به این معنا هستش که نیروی دریایی ایالات متحده حتی اگر اینها ترانسپاندرهاشون رو خاموش بکنن، این کشتی ها دنبالشون خواهد بود. و دوم اینکه آقای ترامپ مشخصه که دارن از ایران به عنوان یک مهره خیلی مهمی برای مذاکراتشون با چینی ها استفاده میکنن، برای اینکه اعمال تحریم روی ایران به هر حال مهمترین مشتریش چین هست و گرچه چینی ها کم کردن و در بعضی موارد متوقف کردن حتی خرید نفتشون رو از جمهوری اسلامی، ولی اونها هستن که از همه بیشتر آسیب خواهند دید. بنابراین پرسشی که وجود داره، به خصوص با توجه به اینکه خانم مورگان اورتگاس که اصلا تخصصش اعمال تحریم ها هست به عنوان دستیار آقای ویتکاف گذاشته شده، دقیقا نشون میده که چیدمانی که آقای ترامپ داره، یعنی مجموعه از کسانی که طرفدار این هستن که یه ضربه قاطع نظامی به جمهوری اسلامی زده بشه و کسانی که طرفدار مذاکره به عنوان گزینه اول هستند، به نظر من میرسه که این چیدمان نشون دهنده وجود یک اجماع در ادمنستریشن آقای ترامپ هست و اون اعمال فشار حداکثری به طور کامل. منتها سوالی که من دارم این هست، با توجه به تمام این کارهایی که آقای ترامپ تصمیم دارن انجام بدن از نظر سیاست داخلی، سیاست اقتصادی، سیاست خارجی، آیا ظرف 100 روز آینده این انجام خواهد شد؟ ضرب الاجلشون چی هست برای اینکه جمهوری اسلامی رو وادار بکنن که بیاد سر میز مذاکره؟ آقای سازگارا، در همین زمان کوتاهی که از حرفای آقای ترامپ گذشته، در تهران داریم میشنویم که میگن اگر مشکل آقای ترامپ فقط برنامه هسته‌ایه، این که مشکلی نداره، ما فتوای خامنه‌ای رو داریم، راههای دیگری وجود داره، ما اصلا دنبال سلاح هسته‌ای هم نیستیم. آیا به نظرتون این عملاً یک پاسخ مثبتی است به مذاکرات احتمالی از سمت تهران و واقعا چقدر محتمل می‌بینید که به یک توافقی برسن جمهوری اسلامی و ترامپ؟
ببینید این منم ضمن عرض سلام و ارادت خدمت شما آقای خلدی و همه بینندگان عزیز بعد عرض کنم که این روند آمادگی برای مذاکره در تهران مدتی آغاز شده. یعنی اصلا همون موقع که خامنه‌ای پزشکیان عراقچی رو آورد سر کار میخواست بازی روحانی ظریف رو تکرار کنه، بیاد سر میز بشینه یه جوری مذاکره کنن، یه خورده تحریم رو شلش کنه و یه نفسی بتونه بکشه. و تو این فاصله از این حرفا زیاد زده شده تا حتی اخباری که من داشتم این بود که از طریق اروپایی ها به خصوص و قبلش هم از طریق عمان به ترامپ پیغام دادن که آقا مگه تو نمیخوای ما بیایم سر میز؟ خب میشینیم سر میز و دیگه احتیاج به فشار حداکثری نیست. میخواستن اگر بتونن نگذارن ترامپ تحریب جدیدی رو بگذاره، در همین وضع فعلی بیان سر میز بشینن و یه جوری توافق کن. اتفاقا یکی از دلایلی که ترامپ 2-3 هفته خودشم گفت مردد بودش که اصلا اینو ابلاغ بکنه یا نکنه، یکیشم همین پیغامایی بود که تهران میداد و از طریق اروپا و عمان و غیره. ولی با این دستوری که حالا با اومدن نتانیاهو هم در واقع ترامپ به 5 تا دستگاه اجرایی امریکا داد. این فرمان اجرایی نیست که همونجور که خلدی گفتن فردا صبح فکر کنیم اتفاق میفته، برعکسشون دستور داده به مثلا وزارت خارجه، وزارت خزانه داری، نماینده آمریکا در سازمان ملل، وزیر بازرگانی و غیره که برید این کارا رو بکنید. حالا دیگه برای هر کدومش چه طرحی در بیارن، چه نقشه‌ای در بیارن، چه کارا بکنن در شاید چند روز یا چند هفته آینده معلوم بشه. ولی اینی که جمهوری اسلامی میخواد بیاد سر میز بشینه بلکه تحریما رو شل کنه، قطعا میخواسته و میخواد. البته دشواری‌های در داخل ایران هم هست، یعنی باندای مافیایی که نون تحریم رو بخورن فشار میارن که نشه. پایداری‌ها که مثلا میریزن شلوغ میکنن، دبیرکلشون سردار میلیاردی آقای محصولیه که نونش تو همین تحریماست، یا آقای شمخانی و مثلا پسرش و غیره. اون دشواری‌ها در ایرانه و خود خامنه‌ای که یک فرمانده درمانده مرددی است که هی این وسط بازی میکنه بدون اینکه هیچ مسئولیتی بپذیره. ولی تصور من این است که میخوان بیان سر میز بشینن بلکه تحریما رو یه جوری شلش کنن. نه این حرفا هم که مسئولین دولتی فوری زدند همینو نشون میده. اگر البته خامنه‌ای که او هم گاهی مثل خود ترامپ قابل پیشبینی نیست یه چیز دیگه یه مرتبه شوت نکنم مثلا. آقای خلدی، از همین دیروز تا الان خیلی‌ها دارن میگن که این در باغ سبزی که برای مذاکرات نشان داده شده به جای نخواهد رسید. ایران مشکلات متعددی داره، به این راحتی‌ها سر جزئیات توافق نخواهند کرد و مرحله بعدی تنش بزرگتری خواهد بود. کما اینکه در متن پست امروز آقای ترامپ هم میبینیم که به کنایه به شکلی داره میگه که این که میگیم ایران و ایالات متحده و اسرائیل پشت صحنه به دنبال نابودی کامل جمهوری اسلامی هستن گزافه‌گویی است و بزرگنمایی بیش از اندازه شده. چقدر فکر میکنید که اتفاقا آقای نتانیاهو هم شاید روی همین شرط بندی کرده که این مذاکرات آخرش به جایی نخواهد رسید و دوباره فشارهای حداکثری و احتمالاً حتی یک تنش بزرگتر ممکنه با ایران صورت بگیره؟ من دقیقا مثل شما فکر میکنم در این مورد. به نظر من پاسخی که آقای نتانیاهو دیروز دادن که دستشون رو انداختن بالا و گفتن خب اگر فشار حداکثری کار بکنه چرا که نه، و استقبال کردن. من فکر میکنم اسرائیلی ها و آقای نتانیاهو یکی از دلایل این که آقای نتانیاهو اومدن با آقای ترامپ ملاقات بکنن دقیقاً به خاطر همین بود که در واقع یکی بکنن، هماهنگ بکنن هرچه بیشتر برای اینکه متوجه این موضوع هستن که جمهوری اسلامی در دوره آقای بایدن راه‌های مختلفی رو برای دور زدن تحریم‌ها تجربه کرده، با روسیه متحد شده در این مورد. بنابراین میدونن که کار آقای ترامپ یک مقداری مشکل‌تر خواهد بود در این دوره، به خصوص که ما میدونیم که آقای ترامپ
آدمی نیستش که خیلی صبور باشه در برابر، اگر بخوایم به زبان عوامانه بگیم، جنگولک بازی کشورهایی مثل جمهوری اسلامی، اون هم در یک منطقه مثل خاورمیانه که مثل کوبا که یه جزیره‌ای باشه در یک گوشه‌ای، یا کره شمالی که توی بنبست آسیای شرقی یک جایی افتاده باشه نیست. پرسش که برای من وجود داره این هستش که این دوستان ما، بعضی از دوستان ما، دو از همکارای ما هستن که تخصصشون هرمنوتیک هست و خوندن روایت هست. من فکر کنم در مورد آقای ترامپ ما لازم نیستش وارد تعبیرهای فلسفی بشیم که ایشون واقعا چی گفتن. ایشون گفتن، در این پستشون گفتن که اقراق به اصطلاح گزافه‌گویی دارن میکنن، بزرگنمایی میکنن. ایشون نگفتن که هیچ همکاری بین اسرائیل و ایالات متحده برای اینکه ضمانت اجرایی ضربه نظامی به جمهوری اسلامی برنامه‌اش ریخته شده باشه وجود نداره. و با توجه به اینکه این رو رد نکردن و با توجه به اینکه هر بار که از ایشون سوال شده توی این چند روز گذشته تا دیروز در مورد اینکه مثلا آقای نتانیاهو معتقد هستن که باید مثلا حمله نظامی بشه، ایشون پاسخ ندادن که مثلا من موافقم یا مخالفم. ایشون برگشتن گفتن که شما از کجا میدونید که آقای نتانیاهو چی فکر میکنه؟ بنابراین این ابهام استراتژیک در گفتمان اتفاقا بقیه من نشون دهنده این هست که آقای ترامپ اولا میخوان اصل غیر قابل پیش بینی بودن رو رعایت بکنن. ایشون هیچ وقت در مورد اینکه اگر بخوان ضربه نظامی بزنن حاضر نیستن علنی در این مورد صحبت بکنن. دوم اینکه نمیخوان به جمهوری اسلامی این بهانه رو بدن، به خصوص به خامنه ای، که بیاد بگه که نه اینها میخوان ما رو بکوبن، اینها بهانه جویی است. میخوان توپ کماکان در زمین جمهوری اسلامی بمونه تا اینکه وقتی به اون 5 دقیقه به نیمه شب لازم بودن چنین ضربه‌ای رسید، بیان و به اون مردمی که بهشون رأی دادن که ازشون انتظار دارن که وارد جنگ‌های پایان ناپذیر نشن در خاورمیانه بگن ما تمام اون کارهایی که میتونستیم تو این 3 ماه، تو این 6 ماه، تو این 9 ماه انجام دادیم و به نتیجه نرسیدیم و الان باید با تمام قدرت پشت اسرائیل بایستیم که این ضربه رو بزنیم. ممنونم آقایون. شهرام کلی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل و محسن سازگار و فعال سیاسی. در حالی که اظهارات رئیس جمهوری آمریکا مبنی بر آینده نوار غزه با مخالفت‌های گسترده بین‌المللی مواجه شده، تایمز اسرائیل میگه جارد کوشنر، داماد ترامپ، پشت ایده او برای کنترل آمریکا بر این باریک است. تایمز اسرائیل به نقل از یک منبع ناشناس گفته آقای نتانیاهو از ترامپ درخواست نکرده بود که چنین طرحی رو دنبال کنه و حتی اسرائیل هم از ابعاد طرح ترامپ شگفت زده شده. عربستان سعودی در مخالفت شدید با این پیشنهاد گفته با هر تلاشی برای جابجایی فلسطینی‌ها از سرزمین خودشون مخالفه. همزمان دیوید لمی، وزیر خارجه بریتانیا، هم گفته آینده فلسطینیان باید در سرزمینشون رقم بخوره. Trump is right. Looking at those scenes. دونالد ترامپ درست میگه. با نگاهی به صحنه‌هایی از فلسطینیایی که در طول ماه‌های جنگ به طرز وحشتناکی آواره شدن، می‌بینیم که واضحه که غزه تبدیل به ویرانه شده. ما همیشه این مسئله رو واضح بیان کردیم که باور ما راه حل دو کشوریه. ما باید فلسطینی‌ها رو ببینیم که بتونن در سرزمین‌های خودشون در غزه و کرانه باختری زندگی و پیشرفت کنن. این همون چیزیه که ما می‌خوایم به اون برسیم. به همین دلیل مهمه که از فاز اول این توافق آزادسازی گروگان‌ها به مرحله دوم و بعدش به مرحله سوم و بازسازی غزه بریم. To phase 2 and then to phase 3 and reconstructing Gaza. مریم رحمتی خبرنگارمون از نیویورک به ما پیوسته. مریم، به نظر میرسه که خیلی از کشورهای جامعه جهانی متحیر و متعجب شدن از برنامه آقای ترامپ برای نوار غزه. نه تنها کشورهای عرب منطقه، حتی می‌بینیم مهمترین متحد اروپایی ایالات متحده بریتانیا هم چنین واکنشی نشون داده و حتی خود اسرائیلی‌ها هم شاید تا اندازه شگفت زده شدن از این طرح.
همینطور فرداد به راحتی میشه گفت که این اظهارات رئیس جمهور آمریکا در مورد مالکیت غزه موجی از نگرانی، شوک و محکومیت رو در سراسر جهان، حتی اینجا در آمریکا به همراه داشته و رهبران جهانی، متحدان آمریکا تا کشورهای منطقه و مسلمان با این اظهارات ترامپ و برنامه‌اش برای جابجایی فلسطینیان مخالفت کردند. اما نقطه قابل توجهی که وجود داره اینه که گزارش‌ها حاکی از این هستند که جرد کوشنر، داماد و مشاور پیشین ترامپ، نقش کلیدی رو در این طرح داشته. گفته شده که کوشنر در تدوین سخنرانی ترامپ نقش داشته و پیشتر هم در یک سخنرانی در دانشگاه هاروارد به این ایده اشاره کرده بوده و گفته بوده که ساحل غزه پتانسیل ارزشمندی داره و اگر مردم روی ساختن معیشت خودشون تمرکز بکنن. کوشنر گفته بود که از دید اسرائیل من تمام تلاشم رو میکردم که مردم رو از اونجا خارج بکنم و بعداً منطقه رو بازسازی بکنم. ولی خب این اظهارات ترامپ خیلی واکنش ها رو در منطقه مخصوصا به همراه داشته. میدونیم که عربستان سعودی خیلی زود به این موضوع واکنش نشون داد و حمایت قوی خودش رو از تشکیل یک دولت مستقل فلسطینی اعلام کرد و تاکید کرد که بدون تضمین چنین دولتی عادی سازی روابط با اسرائیل به هیچ عنوان امکان نخواهد داشت و این در حالیه که میدونیم سعودی نقش کلیدی رو در طرح ترامپ برای ایجاد یک محور ضد جمهوری اسلامی و عادی سازی روابط با اسرائیل داره. ترکیه، مصر، روسیه، چین و کشورهای اروپایی و متحدان آمریکا هم این طرح رو غیر قابل قبول خوندن و این پیشنهاد رو نقض جدی قوانین بین‌المللی میدونن. در داخل آمریکا هم این پیشنهاد با انتقادهایی در کنگره آمریکا مواجه شده. مخصوصا قانونگذاران دموکرات این اظهارات ترامپ رو غیر عملی و از نظر اخلاقی غیر قبول میدونند و حتی در مورد امپیچمنت ترامپ حرف زدن، در حالی که بسیاری از جمهوری خواهان در این مورد سکوت کردند. رهبران فلسطینی هم فرداد این پیشنهاد رو به شدت رد کردند. سازمان ملل هم گفته که هر گونه جابجایی اجباری یا اخراج ساکنان فلسطینی یا غزه از سرزمین‌های اشغالی بر اساس قوانین بین‌المللی به طور سریع ممنوعه. به هر حال باید بگم که این اظهارات ترامپ درباره غزه چه به دلیل مخالفت‌ها گذاشته بشه و چه اجرا بشه یک حقیقتی رو به گفته کارشناسان روشن میکنه، اونم اینه که ترامپ به عنوان یک قدرتمندترین فرد جهان ایده جابجایی اجباری یک جمعیت رو عادی جلوه داده. ممنونم از تو مریم رحمتی، خبرنگارمون در نیویورک. علی سعدزاده تحلیلگر مسائل خاورمیانه هم از فرانکفورت به ما پیوسته. آقای سعدزاده، هنوز که جزئیات کاملش مشخص نیست ولی در همین زمان کوتاه هم خب صداهای مخالف زیادی رو داریم میشنویم، از بریتانیا گرفته تا کشورهای منطقه. چقدر واقعا به نظرتون این طرح آقای ترامپ عملی شدنش ممکن هست روی زمین؟ میدونیم که جابجایی فلسطینیان چقدر پیشینه تاریخی و حساسی داره. طرح آقای ترامپ به نظر خیلی رویایی و جذاب ممکنه روی کاغذ به نظر برسه، ولی در عمل یا واقعا شدنی هست چنین اقدامی؟ غیر ممکنه. من اصلا راه حلی براش نمی‌بینم. چون دو تا کشوری که آقای ترامپ اعلام کرده بود، مصر و اردن، صراحتاً اعلام کردن که ما چنین کاری نخواهیم پذیرفت. دلیل هم داره. حکومت آقای سیسی در مصر با کودتای علیه اخوان المسلمین سر کار آمده. بعد حال نمیتونه یه دفعه 1 میلیون طرفداران اسلام سیاسی که در غزه بودن اجازه بده بیان مصر، یعنی براش مشکل بزرگی ایجاد میشه. علاوه بر اینکه شما دیدید در مصر این اواخر تظاهراتی بود علیه این برنامه، چون میدونه اگر فلسطینی ها بیان این طرف در حقیقت میشن رقیبشون در خانه، در مسکن، در غذا و در وضع اقتصادی بدی که مصر قرار داره. اردن که وضعش به مراتب بدتره. اردن 50% جمعیتش فلسطینی، قسمت بزرگترین کشوری است که از نظر به اصطلاح نسبت بین جمعیت و آوارگان بزرگترین آواره پذیرنده جهان هست اردن. و اون چیزی که برای ما چطور همچین طرحی پس روی کاغذ میاد آقای سعدزاده؟ الان گزارش‌ها حرف از این میزنن که جرد کوشنر پشتش بوده. خب جرد کوشنر آدمیه که منطقه رو میشناسه، با خیلی از سران کشورهای به خصوص خلیج فارس به دوبستان‌های تجاری داره، خودش نقش پررنگی در همون توافق ابراهیم
بازی کرده. به نظر نمیرسه که مثلا طرحی باشه که سر میز شام تصادفی به ذهنش رسیده باشه. آیا واقعا ممکنه زوایایی وجود داره که ما الان نمیبینیم؟ ممکنه وجود داشته باشه، ولی با همون برنامه‌ها آقای کوشنر هم یه جوری مخالفت داره. با اینکه آقای کوشنر اومده امروز در همین امروز اعلام موضع کرده و از یک موضع بسیار تاجرمنشانه و سخت و ساز گفته که زمین‌هایی که نزدیک دریا هستند و غزه خیلی پرارزش هستند اونجا میشه ساخت و جای خوش آب و هوایی ازش درست کرد برای توریست‌های جهان. آقای ترامپ هم من نمیدونم اصلا اعلام کرد که ما می‌خوایم این منطقه رو بگیریم و ازش ریویرا به قول خودش بسازیم، یه منطقه ساحلی توریستی بسیار مجلل. این که برنامه‌هاشون چی هست نمیدونیم، ولی به هر حال این برنامه‌ای که الان اعلام کرده من نمیدونم زیاد دربارش فکر کرده یا نه، ولی قابل تحقق نیست. ولی ضرر بلاواسطه‌اش الان که در آینده چه خواهد شد نمیدونیم. اینه که اولا اصلا از نظر قلمرویی مشخص است. آقای اسدزاده میگید به دست آمریکا بیفته، یعنی چه میشه غزه؟ مثلا یک سرزمین فراساحلی ایالات متحده آمریکا خواهد شد، یک نقطه بین‌المللی میشه، مالکیت فلسطینی‌ها چه خواهد شد؟ و همین علت هست که معلوم نیست چی میخواد اصلا. واقعا وقتی که نگاه میکنید میبینید این ایده از خیلی مشکلات داره. من داشتم اینو میگفتم که این ایده حالا صرف نظر از تمام این که این حرفا رو یک باره زده یا واقعا یک برنامه‌ای که رو کاغذ نوشته شده وجود داره، اینو آینده نشون میده. ولی من بیشتر اعتقاد دارم که به قولن بالبداهه این مسئله رو مطرح کرده، خیلی جوانبش فکر نکرده، به مشکلاتش فکر نکرده. حتی استرالیا، ترکیه، اروپا، G7 و اینا همه مخالفت کردن. اصلا کسی نیست با یک. و مهمتر از اون چیزی که من از این مخالفت ها دیدم، ساعت 4 صبح امروز عربستان، 4 صبح به وقت عربستان، پس از اینکه نیم ساعتی از این اعلام موضوع در آمریکا گذشته بود، عربستان فوراً نیم ساعت بعد اعلامیه داد. خیلی اعلامیه سختی هم داده و گفته که با این کار اصولاً مسئله پیمان ابراهیم و مسئله به اصطلاح توافق‌های دیگه میتونه مورد سوال قرار بگیره. این در حقیقت این برنامه به اون برنامه بزرگتری که ترامپ برای خاورمیانه داره، یعنی پیمان ابراهیم و نزدیکی اسرائیل با کشور، با اونم در مغایرت هست. یه چیزی دیگه، همین فردا بایستی اسرائیل و حماس برای دومین مرحله آتش‌بس که تمام میشه، مرحله دوم شروع میشه و نحوه انجام اون باید در به اصطلاح خصوصیاتی صحبت کنن برای آتش‌بس مرحله دوم که گروگان‌ها که آزاد میشن، نحوه به اصطلاح اجرای آتش‌بس دوم چه خواهد می‌کرد. فردا مرحله دومش باید شروع بشه. سوال این است که با این اظهار موضعی که آقای ترامپ کرده، اصولاً موضع حماس چه خواهد و این مذاکرات به کجا خواهد انجام؟ یعنی در حقیقت اگر تازه این برنامه رو داشت، باید میذاشت این مسئله مذاکرات آتش‌بس و نمیدونم آزادی گروگان‌ها تمام بشه، بعد بیاد برسه به این مسئله. ولی اون واقعیتی که گفته غزه اصلا جای زندگی نیست، این حرفش درسته، واقعا جای زندگی نیست اصلا. نه مسائل روبنایی فکر نمی‌کنید همین ممکنه باعث بشه؟ الان این تصاویر رو داریم می‌بینیم، این آوارگان فلسطینی، شاید اگر گزینه جلوی خیلیاشون گذاشته بشه که یک کشور ثالثی برن و زندگی بکنن، شاید بپذیرن. نه کما که همین الان هم خیلیاشون بارها می‌خواستن از مرز رفح عبور بکنن، مصری‌ها اجازه نمیدادن. کاملا میشه این ممکن باشه. اولا باید این کشور رو پیدا کنه، بعد خودش هم گفته که ما مخارج تامین نمی‌کنیم، مخارج اسکان اینها در کشور ثالث رو باید که ثروتمندان عرب تامین بکنه. اون کشور اول باید تعیین بشه. عده‌ای هم آزادانه میرن، ممکنه حتی از این 1 میلیون ممکن 500,000 نفر هم برن. ولی مسئله فلسطین حل نمیشه با این مسئله، یعنی مسئله دولت خودگردان، این داستان تاریخی دو دولت در یک سرزمین چه خواهد شد. اینا همه برای اینکه اون یکی رو به اصطلاح مسئله 2 دولت رو منتفی بکنن. و همین دلیل است که عربستان سعودی امروز ساعت 4 صبح بدون اعلامیه است که بدون 2 دولت نمیشه، یعنی ما نیست. ممنونم از شما علی اسدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. کمی دیرتر این برنامه رو میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید.